اسفند رستنی معطری بسیار ساله است. پایه راست سرشاخی بلند، برگی بوریشدار، گلهای یگانه زرد یا سفید، میوه گردی سرتخم دارد. در ماهای می ایون گل کرده، در ایول آگوست میوه میبندد. اسفند در تمام ناحیه‌های تاجیکستان، اساساً در شور زمین، سنگلاخ و ریگزار، چراگاه‌ها، زمین‌های پرتا و تپه و کوه‌ها می‌سبزد. قسمت دارویی اسفند برگ، پایه، گل و تخمش میباشد. پایه و برگ و گل رستنی را در فصل تابستان هنگام شکفتن گلش جمع‌آوری و در موضع سایه شمالرسی گرم خشک می‌کنند. تخمش را باشد آخرهای ماه سپتامبر بعد پورا پخته رسیدن جمع‌آوری می‌نمایند. در طب مردم فارس و تاجیک اسفند با خاصیت‌های خوبی طبابتی و تاثیربخشیش معروفیت زیادی را کسب کرده است. در کتاب مقدس زردشتیان اوستا آن چون یک داروی آرامبخش و ضد عفونی توصیف یافته، همزمان تاکید شده است که برگ و گل آن برای معطر گردانیدن معبد و عبادتگاه‌ها و بیمارستان‌ها وسیع به کار برده می‌شود. دیسکوریدوس آن را برای طبابت چشم داروی خوبی گفته است. در این مورد اسفند را با عسل، می، تلخه کپک و شیره بادیان آمیخته کرده سپس استفاده می‌برند. ابوعلی سینا فرموده است که مالیدن و گذاشتن اسفند برای درد ران و کمر، نقرس و التهاب عصب سورین فایده‌ناک می‌باشد. همچنین از اصلاح آور، تلخران، خواب‌آور مست کننده بودنش نیز تاکید کرده است. امیر دولت ارمنستانی گفته است که طبیعت اسفند گرم و خشک است. اگر آن را با می آمیخته نوشند به بیماری سر نفع‌آور می‌باشد. اگر با عسل آمیخته به چشم مالند بینایی را خوب می‌کند، خلادرد را رفع می‌سازد، تلخه را تنوگ می‌کند، شکوفه و زرد زخم را شفا می‌بخشد. محمد حسین در محزن الادویه آورده است که اسفند قفس سینه و سیپرد را پاک ساخته، باد شکم و روده‌ها را رفع می‌نماید، شیر مادران را افزون می‌کند. همچنین برای معالجه بیماری سر، فلج، فراموش خاطری، آبخوره، زرد پروین، کولنج و التهاب عصب سورین فایده بخش است. این رستنی برای آدمان مجازشان گرم ضررناک است و استعمال آن درد سر و دل به‌حضوری می‌آورد. در طب مردمی دم کرده و آبجوش برگ و پایه و گل اسفند را برای معالجه عصب، سر، آتشک، کسلی‌های عضوهای هاضمه، تربات، کسلی‌های پوست، ریختن موی سر نافع می‌دانند. نباید فراموش کرد که اسفند برای مردم تاجیک همچون یک گیاه مقدس معروفیت دارد. دلبستگی و باوری مردم نسبتش به آن اندازه است که این گونه اعتقاد و اعتماد را دیگر به هیچ یک رستنی دیگری مشاهده نمی‌کنیم. تاجیکان عادت کردند که در لحظه‌های بسیار مشکل و یا حالتی که برایشان ناخوشی پیش آمده است، حتما از این رستنی استفاده می‌کنند. خصوصاً هنگام پیدا شدن یگان بیماری گذرنده و خوفناک، البته به اسفند رو می‌آورند و آن را دود می‌اندازند. همگان خود شاهدیم که در زمان خروج بیماری همگیری کرونا که عنقریب تمام مردم عالم از آن رنج دید، اسفند یگانه دارویی بود که از شمار گیاه‌های طبابتی در مقابل این وبای عصر قرار گرفت و یاور و مددگار طبیبان گشت. این است که در هر خاندان مردم تاجیک، خصوصاً در طاق و رواق‌های بناهای استقامتی، یک قبضه خشکیده اسفند را دیدن ممکن است که منظور از آن نرسیدن چشم بد به همان خاندان است. در بیرون و کوچه و بازار هم بارها مشاهده کرده ایم که اسفند را دود می اندازند. البته این هم به آن خاطر است که این رستنی هر مشکلی پیش آمده را رفع گرداند و به کار و بار و روزگار مردم فیض و برکت عطا نماید. چون این یک اعتقاد و باوری همانا گواه به مقدس و فیض بخش و به خاصیت بودن این گیاه است. دانشمند تاجیک حامد زاهدوف در کتاب خود کنز شفا از خاصیت‌های زیاد دوایی و طبابتی این گیاه سحرناک یادآور شده، اسفند را برای رفع بسیار دردها دوا دانسته است.
به قول او استعمال این رستنی عضوهای درون سینه و شش را از رطوبت‌های چسبک پاک ساخته بادهای روده ها را پراکنده می نماید و بدن را فربه می گرداند. اگر کوفته شده آن را استعمال نمایند برای علتهای سر، فالج گشتن بدن، فراموش خاطری و دیگر بیماری‌های روحی و روانی دوام می شود. طبیبان خلقی نیز منفعت بخش و فایده آور بودن اسپند را اعتراف می نمایند. از روی تجربه و مشاهده های ایشان، استعمال تخمدانه های اسپند برای رفع بیماری های سر، فلج، مجذوبیت و دیگر عارضه های روحی و عصبی توصیه می شود. دود اسپند نیز برای بیماری های زیاد دوا بوده می تواند. آن را برای رفع کسلی های گذرنده، خصوصا هنگام گرفتاری به زکام استفاده می برند. این از تأثیر میکروب کشی داشتن دود اسپند درک می دهد. این رستنی را اینچنین برای معالجه بیماری های پوست، راه‌های نفس، دم کوتاهی، نقرس و ترباد استفاده می برند. چای علفی آن برای معالجه بیماری التهاب داخلی دهان نافع است. طبیب گیاهشناس تاجیک جهانی ازانزاد ضمن تجربه های خود ثابت نموده است که دم کرده برگ و پایه اسپند برای معالجه بیماری روحی، عصب و عضوهای هاضمه مفید است. مطابق مصلحت های این طبیب، آبجوش اسپند را برای رفع کسلی های پوست، درد ران و کمر و ترباد استفاده بردن ممکن است. اسپند را مهین کوفته با زعفران، زهره مرغ خانگی، عسل، شراب، آب ارپبادیان سبز در آمیخته به چشم کشند، بی‌قوتی چشم را که سببش بسیار شدن بلغم در این عضو می باشد، شفا می بخشد. ولی نباید فراموش کرد که اسپند همچون یک گیاه و داروی طبابتی بسیار سرتأثیر است. از این رو آن می تواند در مورد نادرست استفاده شدنش به ارگانیسم تأثیر منفی رساند. هر نفری که از آن استفاده کردنی می شود، مصلحت طبیبان را گرفتنش شرط و ضرور است.